تو این ویدیو بچه ما قرار در مورد فراخوانی اطلاعات از یک وب سرویس صحبت کنیم. خب نکته که وجود داره، من قبل از اینکه بخوایم بریم این کار رو انجام بدیم یک محدودیت هایی وجود داره که شما نمیتونید به صورت حالا اینکریمنتال رفرش یا فول رفرش یا حالا یه اسکیجولی بذارید و این به روز رسانی از رو وب انجام بده مگر اینکه API داشته باشید. معمولا کسایی که اطلاعات رو از روی وب فراخوانی میکنن با پایتون با بخش وب اسکرپینگ این کار رو انجام میدن، اطلاعات رو فراخوانی میکنن و شروع میکنن به استفاده کردن. نکته‌ای که وجود داره، خب ما یه بخشی نیاز داریم که خب اطلاعات رو از یک وب بگیریم. این یک مثاله بچه‌ها، ولی خب میخواید اگر به روز رسانی رو دائم داشته باشید حتما باید از API استفاده بکنید و اون API اجازه میده که شما به روز رسانی رو انجام بدید. حالا برای بخش اول من میخوام قیمت طلا یا قیمت دلار رو داشته باشم. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو با هم ببینیم. من امیر هنرمندم. تو این ویدیو بچه قراره خیلی با جزئیات بیشتر بریم و این فراخوانی اطلاعات رو از روی وبسایت ها ببینیم. خب خیلی از موقع ما نیاز داریم واسه تحلیلامون که اطلاعاتی رو از روی وبسایت ها هم داشته باشیم و بتونیم تحلیل خیلی عمیق‌تری داشته باشیم. خیلی از شرکت ها برای خریدهاشون و اینکه مواد اولیه‌شون رو تهیه بکنن نیاز دارن که اطلاعاتی رو از وبسایت‌های دیگه هم داشته باشن و بتونن کنار اون داشبوردشون این اطلاعات رو هم رصد بکنن و بتونن تصمیم خیلی دقیق تری بگیرن. خب ما میایم چیکار میکنیم؟ بخش اول میایم اینجا و خود این وبسایت رو کپی میکنیم چون اطلاعات قیمت طلا و دلاره. میایم تو بخش خود پاور کوئری. بچه ما هنوز از بخش پاور کوئری خارج نشدیم. ما هر کاری که الان داریم انجام میدیم تو بخش پاور کوئری ادیتور هستش. خب بچه اینجا گزینه داریم به اسم کوئری ستینگز که اپلای استپ داری. این اپلای استپ ها شما هر کاری رو دیتاتون انجام میدید استپ با استپ براتون نگه میداره که بعدا نخواهید دوباره این کارا رو انجام بدید یا اون به روز رسانی هایی که روی وب میگیرید، حالا چه توی ریپورت سرور چه توی کلود مایکروسافت، خودش به صورت اتوماتیکی استپ ها رو براتون انجام میده و داده هاتون رو بروز میکنه. پس خیالتون از این بابت راحت باشه. اگر نبود، یعنی اگر شما اینجا اومدید و گزینه کوئری ستینگز رو نداشتید، میاد اینجا و این گزینه رو فعالش میکنید که کوئری ستینگ و اپلای استپ رو بهتون میده. حالا جلوتر در موردش بیشتر صحبت میکنیم که این اپلای استپ ما میتونیم توش کامنت بذاریم، میتونیم رینیمش بکنیم. این موارد توی حین آموزش بهتون گفته میشه. خب میایم چیکار میکنیم؟ از بخش هوم من میام اینجا نیو سورس، اینجا گزینه وب داره، وب رو میزنم بچه. اگر اطلاعات شما روی چند تا صفحه بود، مثلا خود اطلاعات دلار و طلا یا اطلاعات دیگه رو چند تا صفحه بود، اینجا از بخش ادوانس استفاده میکنید، تعداد صفحات و پارتا رو بهش میدین و میتونه براتون کل صفحات رو بیاره. من خب به صورت کلی یک صفحه دارم و اوکی میکنم، میره متصل میشه به صفحه، به اون وب میره وصل میشه به اون وب. میگه به صورت آنونیموس میخوای کارو کنی، ناشناسه، یا ویندوزی میخوای یوزر پس داری، یا بیسیک بهت اون وبسایت یوزر پس داده، یا به صورت وب API یک کی داری که میتونه وصل بشه، یا به صورت اکانت سازمانی. خب من به صورت آنونیموس میخوام وصل بشم. خب وقتی بچه‌ها آنونیموس میشه، این گزینه اسکیجول کردن دیتا رو دیگه باید بی خیالش بشید، دیگه بهتون نمیده. خب الان داره وصل میشه به اون وب سرویس، میخواد اون جداول و اطلاعات رو برای من بیاره. خب به دو صورت کلی این کار رو انجام میده. همونجور که دارید ببینید به صورت HTML تیبل این موارد رو واسه من آورد، تکست هم برای من آورد. خب با تکست که ما کاری نداریم، میریم روی HTML تیبل ها، HTML ها رو باز میکنیم. نگاه کنید چند تا تیبل داره، 33 تا تیبل داره. من نمیدونم الان کدوم تیبله،
به صورت تیبل ویو، وب ویو میذاری. خب اینجا داره این وب رو بهتون نمایش میده همون جوری که اونجا توی بروزرمون دیدیم. البته اینجا حالت ریسپانسیو نداره و خب اون زیبایی که میخواید روی وب میگیرید و اینجا قطعا نمیگیرید. خب من میرم روی تیبل ویو. روی تیبل ها بچه کلیک میکنید، اطلاعات رو براتون میاره دونه به دونه. من کلیک میکنم ببینم کدوم یکی از این اطلاعات اون چیزیه که من میخوام، اون جدول. خب اونس طلا داره، نقره پلاتین داره، پلادیوم داره. این گزینه خوبیه، اینو میخوام. جدول 6 رو با هم دیگه ببینیم. طلای 18 یارم نیاز دارم. تیبل 7 رو بریم با هم دیگه ببینیم. مسقالا رو نه نیاز ندارم. تیبل 8 صندوق طلا داره و میایم پایین تر تا به قیمت خود دلار برسیم. خب سکه امامی نیاز دارم. سکه امامی ها رو بیار برای من اطلاعاتش رو. با حباباش کاری نداریم. هر گونه اطلاعاتی که روی این وبسایت جدولی قرار داده اینجا شما راحت میتونید ببینید. خب دلار، یورو، درهم این مواردیه که من نیاز دارم. تیکش رو میزنم و اوکی. میره این اطلاعات رو شروع میکنه واسه من از همین وبسایت استخراج کردن. ببینید که تیبل 15 گرفت، 11 گرفت، 6، 5 و اون تیبل هایی که من نیاز داشتم. خب همونجور که دارید میبینید کل اطلاعات رو برای من به راحتی فراخوانی کرد و آورد. من اینجا میتونم به صورت دستی بروز بکنم، اما روی وب این اجازه رو بهتون نمیده. میگه یا باید حتما کی داشته باشید یا یوزرنیم پسورد داشته باشید که اون وبسایت بتونه اون اطلاعات رو بهتون بده که شما به روزرسانی ها رو انجام بدید. اما به صورت دستی شما میتونید این کار رو انجام بدید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.